درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت جناب آقای حمید آتابایی هستم در ارتباط با صحبتایی که خاطراتی که راجع به عضویتش یا بودنش در سازمان مجاهدین خلق و بعدم جداییش ما رسیدیم به ماجرای اینکه چطور به قول خودش حالا گروگان گرفته شد توسط مجاهدین خلق و بعد چطور در این سازمان نگه داشته شد و حمله اول آمریکا چه اتفاقایی اونجا افتاد، داستان طلاق ایدئولوژیک یا طلاق اجباری، عملیات دروغ اجباری که قبل دروغ جاویدان که قبل از اون بود و بعد رسیدیم به اتفاقات دیگه تا تقریبا حمله دوم آمریکا به عراق. میخوام تو این برنامه داستان حمله دوم آمریکا به عراق، اتفاقاتی که بعدش میفته و بعد اینکه مجبور میشن کمپ اشرف رو تخلیه بکنن و برن به کمپ لیبرتی، 2 مرتبه اتفاقاتی که اونجا افتاد و بعدم از کمپ لیبرتی به آلبانی و بعدم جداییشون کلا از مجاهدین خلق. امیدوارم تو این برنامه بتونیم همه این مسائل رو بپردازم بهشون، یعنی خاطرشون بگن از این موضوع و میریم پیش جناب آتابایی تا بشنویم صحبت داستان ایشون رو در این ارتباط بشنویم. حمید جان درود بر شما. درود بر تو افشین جان. منم سلام دارم اول به خودت و به دوستان و عزیزانی که این برنامه رو تماشا خواهند کرد. من فقط یه گله دارم، به قول من نیست، به طور واقعیه که اینا ما رو ربودند، من و دوستان دیگرم که در این زندان اشرف هستند و اگر سرچ کنید عملیات همین فرقه رو توی یوتیوب یا گوگل بهتون میگه که جز 108 نفری که اسیر کرده بودن اسم کاملا درج شده اونجا. خب بله، گفتید رسیدیم به حمله دوم آمریکا. و واقعیت این بود که مشخص شده بود از اسفند ماه دیگه بار بندیل بستن و اشرف رو ترک کردن و به سمت مناطق تپه ماهور یا کوهستانی جلولا و بین جلولا و نفت شهر و امام ویس عراق اینا پراکنده شدن. این تو این تپه ماهورا و قایم شدن و نمیدونم چادر کشیدن رو وسایل ها ستاره از این حرفا. اما یه اشاره کوتاه من به قبل از حمله بکنم. من تو اون نشستش حضور داشتم چون همه رو به اجبار می‌بردن وقتی مسعود رجبی نشست می‌ذاشت. گفتش که حالا چطوری گفت نقشه عراق، یک بخش از نقشه عراق بزرگ روی یک تابلویی بود با یه چوب اشاره‌ای، مشخصاً گفتش که از مندلی عراق، اگه سرچ کنید تو گوگل مپ بهتون میده، از مندلی عراق تا خانقین. اینجوری دستاشو باز کرد 180 درجه، گفت ارتش آزادی بخش از این منطقه حفاظت خواهد کرد و به هیچ احدی اجازه نخواهد داد وارد خاک عراق بشه. این حرف حالا یه چیز دیگه رو پخش کردن چون اینا حرفه‌ای ان توی قول معروف اجرا کردن این برنامه‌ها، یه چیزی رو تو صحنه نشون بدن بعد تا صداش عوض کنن. این داستان اینجوری شد و به این نیت میخوان برن به احتمال قوی مثلا بگن ارتش ایران میخواد وارد عراق بشه. بحث ارتش ایران اصلا بحث ایران مطرح نبود. بحث این بود که آمریکا قشون کشی کرده بود از سمت اردن و خلاص جنوب داشت وارد میشد، دیگه داشت وارد میشد، اعلام کرده بود میخوام حمله بکنم. وقتی که حمله شروع شد و به سرعت برق باد آمریکا رسید، بغدادم گرفت، البته نابود کرد. اولین حرفی که بود این بود که خب الان ما میخوایم با کی بجنگیم؟ ما اینجایی که این قسم خورد با این چیزایی که وجود داره الان میخوایم با کی بجنگیم؟ جلو کی میخوایم وایسیم؟ از ایران هم هیچ خبری نشد. اولین فرمان این بود به هر چیزی که دارید، من آیپا داشتم، آیپا مایه کامیونیتای آلمان شرقی بود برای باربری و نیرو و به قول معروف مهماتای سلاح سنگینشون استفاده میشد. یک کامیون 6 تن بود. گفتن آقا اگه دارید پرچم سفید، اگه ندارید پارچه سفید، اگه ندارید زیر پیرن سفید، به چوبی، به یک دستکی، به یک آنتنی، آینه، هر چیزی که دارید پارچه سفید ببندید که آمریکا 0-0 مون نکنه. ما خدایش اون موقع از نزدیک آپاچی و نمیدونم F-16 و B-52 رو ندیده بودیم، ولی وقتی اومده بود دیگه این سران اینا بودن که زرد کردن، بالای سرمون اومد
از دو بالش منور بود که میریخت. بعد میگفتن که این داره ثبت مختصات میکنه. بعد یهو میدیدی مثلا از ارتفاع 10 متر بالای سرت یک اسکادران آپاچی داره میاد رد میشه میره، یا یه سری هواپیمای خیلی کوتاه با بمب‌های خیلی کتاکلفت. تمام این ستونا رو اینجوری احاطه کرده بودن. یعنی خلاصه زرد کردیم آقا. جمع کردن، آمریکا گفت جمع کنید از منطقه مرزی برید توی مقراتتون، که مقرم اون موقع یکیش توی علوی توی جلولا بود، یکی خود جلولا بود، یکی هم که اشرف بود. هیچی، به سرعت برق باد عقب نشینی به میان توده ها. منتها وقتی منطقه جنگی رو ترک میکردیم می اومدیم عقب، یهو مواجه شدیم با این که گفتن که آقا همه سلاح ها، هر سلاحی که دستتونه رو به جز سلاح انفرادی دفاعی که اینا با قرارداد گذاشته بودن در حد کلت و کلاش، گفتن که بیارید توی محل فرماندهی فیلق 2 عراق. یعنی ده ها صدها تانک و توپ و نفربر و یال و کوپال همش اومد اونجا و تحویل آمریکا شد. منتها حالا اونجا یه زرنگی که کردن، این موتورها و گیربکس‌ها و وسایل‌های آلومینیومی این تانک‌ها و توپ‌ها و غیر و ذالک باز می‌کردن، بعد میدادن تو بازار می‌فروختن. این بماند. بعد سوالا اینجا شروع شد. چی شد؟ مگه قرار نشد که آقا هر کسی حمله کرد ما می‌جنگیم؟ مگه قرار نشد که اگه اتفاقی توی عراق بیفته ما راه می‌افتیم از سمت خانقین و مندلی نفتشهر ایران، میگم مندلی، امام ویس نفتشهر، از اونجا وارد میشیم میریم، نذاش چکون بخوریم. مثلا یه بار یه اکیپی رفته بوده با جیپ دلول 14.5 میلیمتری، تیربارای 14.5 میلیمتری ضد هوایی جنگ جهانی دوم، روی جیپای لند کروز سوار شده بود. یک اسکادران آپاچی اومده، 6 تا آپاچی میومد وقتی میومد دیگه، یعنی میلرزوندت. یه چند تا منور شلیک کرد، گلوله‌های منور. بعد زیر اینا نیرو ویژه داشتن، تا هر مقر 2 تا چترباز نیرو ویژه بود، چترباز نیرو ویژه آمریکایی که ازش به شدت هم این سران فرقه پذیرایی هم میکردن از اینا. بعد نمیدونم چی گفته شده بود که اینا سریع اومدن گفتن که آقا بگید به نفراتتون که آپاچی الان به شلیک بکنه تمومه. اون دیگه هیچی نمیشناسه، اون فقط شلیک میکنه. گفتن برگردیم بیاین سریع. یعنی یک مورد بود که یک چند نفر کنجکاوی کردن رفتن و اینم خاتمه پیدا کرد. برگشتیم، سوالات، ابهامات، تناقضات رو شد. بعد اومد اونجا بندهای انقلاب الف ب جیم دال ه شین ر ف فلان فلان گذرونده بودیم. اومده بود گفتش که بند سات انقلاب اعلام میکنم، من بین سوار و سوارکار انتخاب کردم. یک کلمات بازی میکرد. مسعود رجبی میگفت این حرفا رو، درسته؟ خودش که نمیگفت که پیام فرستاده بود از طریق جان میخوندن، یه کسی میخوند، نوشته بود. آره نوشته شده بود، مکتوب بود. هیچی، ما اونجا بودیم خوندن و بعد گفتن بله سلاح هم اینجا جمع آوری میشه تو اون فیلق، ما هفته یه بار میتونیم بیایم بهش رسیدگی کنیم، هر وقت سرنگون شد راه میافتیم برمیداریم میریم. همیشه این حرف میزدن. ولی اون پیامی که اومده بود تهش معلوم بود که آقا این دندون کشیده شد، ما سلاحی در دست نخواهیم گرفت من بعد. رفتیم تو اشرف، این بحث شروع شد، نشست بند ساد انقلاب. ما از اون اگه یاد باشه بند الف و جیم و نمیدونم نگاه کردن، لحظه داشتن به خانم و گفتن لحظه و غسل هفتگی و خوندن فاکتای غیر واقعی و تناقضات و انتقاد و زیر آب زدن و نابود کردن همدیگه عبور کردیم، رسیدیم به چی؟ بند ساد. بند سادش به اسم دوران گذار معرفی شد. این دورانیه که بالاخره آمریکا تا ابد نخواهد موند، ما سلاحامون رو میگیریم و بالاخره از اینجا ما میریم برای سرنگون کردن. بعد آمریکا هم که خب جا خوش کرد، اومد عراق خورد، بعدش هم
اینا رو هم آورد. و تو اشرف هم بعد از مدتی گفتن آقا این کلت و کلاش ها هم لطفاً give me. اینا وقتی میومدن اینجوری میگفتن دیگه، میگفتن این انبار چیه اون چیه، همه رو چک میکردن، هر چیزی که بوی نظامی میداد آوردن جمع کردن. سال 82 از شد این موضوع. منتها تو این کوتاه مدت در حد 3 ماه 4 ماه یه دزدیای خیلی کلانی هم از ارتش بدبخت از دست رفته عراق کردن. کامیونت‌های بزرگ نو اورال‌های روسی رو برمی داشتن، تانکرها کامیون‌ها رو می آوردن تو اشرف با قیمت‌های بسیار نازل در حد $100 از مردم می خریدن، می بردن توی بغداد $500 $400 می فروختن. یک دلالی خیلی کلانی هم سال 82 اونجا کردن. من خودم راننده یک تانکر آب بودم، 8000 لیتری اورال، 6 چرخ 3 محوره. بعد رسیدیم به 83 دیگه. توی این مدت 82 اغلب چی بود؟ بحث آمریکایی‌ها، جذب آمریکایی‌ها. این خط این بود، جذب نیروهای آمریکایی. مثلا به مقر یه دونه هامبه آمریکایی می اومد با 4 تا سرباز، 10-15 نفر با سینیای شیرینی، با بستنی تا تابستون، زمستون با چیزای گرم و سوپای اشیلدار و اون چیزایی که ما بوشم به ما نمیرسید. می اومدن جلو اینا وای میستادن که حالا اینا خوردن نخوردن هیچ. این خطشون بود. یا دعوت میکردن هر مقری یک دسته یا 2 دسته آمریکایی‌ها رو، سربازان آمریکایی‌ها رو مفصل گوسفند سر می‌بریدن و پذیرایی‌های اونچنانی که بعدش از آذر ماه ورود خانواده‌ها شروع شده بود. ما خبر نداشتم، ولی خودم 9 دی 1382 برادر کوچیکم، یعنی 2 برادر کوچیکتر از خودم، 3 برادر کوچیکتر از خودم، این اومده بود اشرف برای دیدنم که با اون ستونای انجمنای نجاتی که از طرف ایران می اومدن. این موضوع خانواده ها بود. اونجا هم صدام کردن. من ساعت 1 سر نهار بودم، داشتم عدس پلو میخوردم، پنجشنبه ای بود. گفتن که سریع الان برو تو اتاق، خواهر سادات کارت داره. تا اومدم بیرون، بهرام جعفری و عارف دیانت، 2 تا از فرمانده های به قول اونا افچی میگفتن، فرمانده های خیلی بالایی، اونم 2 طرفم شروع کردن به من. برام عجیب غریب بود. گرم بگیر حمید جان چطوری، خوش میگذره، امروز چطور بود، الان ویدیو کلوب میری، فلان میری، ال میری، بل میری. خب ما یه 200 متر 300 متری که میرفتیم اینا هی تعریف تمجید از ما میکردن. رفتیم رسیدیم اونجا، هم گفتن که آقا بله یکی اومده به اسم برادر تو، بچه ها نمیرن، کل به قول معروف اول زمینه سازی، بعدم گفتن که اگه خواستی بری حالا دیگه با خودته، میتونی بری. ما رفتیم و برادرمون رو دیدیم و یک آلبومی هم دارم آورد، آلبوم عکس، که ساعت 5 ملاقاتم بود تا 6 که بعد بلند کردم بردن. من فقط شوکه بودم اصلا، یعنی باورم نمیشد بعد از 16 سال برادرم بغل میکردم، برادری که اون موقع ترکش کرده بودم، 8 ساله بود فکر کنم، یه جوان 24 ساله مثل خودم کلدار اومده بود. آلبوم عکس رو ساعت 6 و 2 دقیقه ازم گرفتن. 6 تا 6 و 2 دقیقه آلبوم عکس دستم بود. عکسای خانوادگی بود، خواهرم، برادرم، پدر مادرم تو موقع زنده بودن. بعد اینجوری شد و رفتند و رفتیم رسیدیم به سال 83. تو این فاصله فقط تنها چیزی که بود نشستایی که گفتم به نشستای بندسات بود. باید میرفتی مثلا میگفتی که بله دوران گذاره، نمیدونم، با من تو ذهنم این بود که کی تموم میشه، چجوری تموم میشه. یه چیزایی که تو خودت نبودن باید میبافتی، یه چیزی به اسم پروژه مینوشتی، مثلا 30 تا 40 تا فاکت مینوشتی، فاکتایی که حسرت رفتن داری، حسرت پایان مبارزه داری، حسرت رسیدن به زن زندگی داری. این بندسات حالا اومده این حسرت ها رو به قول معروف مهار کرده که تعریف تمجید بکنی حالا از بندسات این داستان. اینجوری گذشته رسیدیم به سال 83.
تو سال 83 به صورت خیلی گسترده کلاس‌های آموزشی رو انداختن، از جمله کلاس‌های اول، دوم، سوم، چهارم، پنجم ابتدایی. بعدش اونایی که مثلا سیکل داشتن در حد برسنن به دیپلم، که البته خیلی طول نکشید، همه چی تعطیل شد. بعد یک کلاس‌های مکانیکی و برق و چیزایی که نیاز خودشون بود، جوشکاری و تراشکاری. نه که تو ذهنشون یه برنامه داشتن. سلاحایی که قبلا زاغ محمد بود و آمریکایی‌ها تخلیه کرده بودن برده بودن، حالا مونده بود. توش دیگه کارگاه تولید بنگال را انداختن. از اونجا از سال 83 84 آیا شما ضربه چپ اپورتونیست های چپنمای سال 54 شنیدین؟ یه بحثی دارن اینا، میگن که اسلام مارکسیستی. شنیدم، حالا ولی میخوام شما توضیح بدی. ولی قبلش میخواستم بهت بگم که یعنی بپرسم ازت که این غیبت صغرا یا کبرای مسعود رجوی همین موقع شروع میشه دیگه، که تا الان هم کسی ندیدتش. ماه رمضان 81 شروع شد. ولی مثلا اونجا داخل مثلا کمپ اشراف چی میگفتن به شما؟ میگفتن که کجاست مسعود؟ سوال نکنید، فقط مژگان میدونه، مژگان پارسایی. گفتن چرا دنبال اطلاعات رهبری هستی؟ ها؟ کی گفته اینا رو تو بپرسی؟ چرا داری میپرسی؟ باید میگفتیم بلا نسبت شما و شنوندگان، باید میرفتیم میگفتیم من غلط کردم چند تا نقطه دیگه، اینا رو دیگه لوس نکنم، خراب نکنم برنامه. واقعا باید میگفتی. اون جرأت میکردی بپرسی؟ حوصله داشتی؟ میریختن رو سرت وحشیانه، نه یه نفر، 10 15 نفر، چند تا زن، چند تا نقطه، واقعا زن داخل گیومه. عجب. میریختن رو سرت تا اینجا میومدن دیگه، مثل سگای هار. از اون طرف مرداش حتی شنیده بودم کتک کاری بوده، بچه رو زدن. خب این خلاصه این داستان غیبت کبرا و صغرا و نمیدونم این حرفا. بعد گفتی کارگاه درست میکردن برای تولید بنگال. بنگال چیه؟ این بنگال کانکس. ما دیگه اصطلاح گفتاد بنگال. کانکس این بود که این ارتش آمریکا تو عراق مستقر شده بود. تابستون بود وقتی اومده بود، با چادر و سایبون حل کرد خودشو. جلو پاش رسیده بود به زمستون. تو زمستون چادراشون کفاف نکرد. سال 82 برای سال 83 که شد، یک شرکت کانکسایی بود 18 متر در 3.5 متر به ارتفاع 2.40 از پنل. اینا پنل جنس داخلش فومه، 2 تا کربی 2 طرفشه، قطرش هم 6-7 سانته. اینا شکل میشن، نمیدونم میتونی ببینین یا نه، اون شکافایی که هست اینا با هم دیگه اینجوری قلاب میشن، شکل میشن، دیوار درست میکنین، دیواره سقفش هم میشه همین. خلاصه ما میساختیم، طراحی میکردن میساختیم. اون موقع چرا رفتیم سراغ این کار؟ یه چیزی گفتم، ضربه چپ اپورتونیستای چپ نما سال 54 شده بود. حالا 83 84 اینا اومدن دیگه، بحث بندسات تموم شد دیگه، بهونه ای نداشتن از انقلاب. زنگ که نداشتی، الان با بیرون هم که ارتباطی نداری، افتادی توی زندانی که دیگه آمریکایی هم به قول معروف قفلت کردن واقعا. ولی نامردی نباشی بگم اگه بیماری بود خودشون میبردن، یا میبردن، حتی میبردن عمل میکردن میآوردن. واقعیت رو باید گفت. کامیون دارو میآوردن میریختن توی اشراف، کامیون هر مقره که میمودن هاموی پشتشون رو باز میکردن، جیرای غذایی سربازا کارتون میدادن به آدما. حتی در حد کفش، لباسای گرم اجازه نمیدادن. وقتی میگرفتن میریختنشون تو سطل زباله، نمیذاشتن بچه مصرف کنن. اینا اومدن آقا یه چیزی حالا اومد، آقا کنوانسیون 4 ژنو در راه بود به رسمیت شناخته شدن استاتوی پناهندگی، یعنی اینکه کشته بشه فلان بشه نخواهد شد. اینا ارتش آمریکا و سازمان ملل داشتن روی این کار میکردن که بدن این کارتی بدن، آیدی کارت بدن. یک آیدی کارتی هم بود، آیدی کارت پلیس آمریکا، که معرفی میکرد تو رو به عنوان تحت حمایه پلیس آمریکا، که عراقی اصلا نمیتونستن چیزی بهت بگن چون کارتش با آرم ارتش آمریکا مشخص شده بود. این داستان
اومدن گفتن که حالا آمریکا اومده نشسته توی ما، بعد گشتای هاموی توی خیابونای قرارگاه اشرف بود دیگه، رفت آمد داشتن. گفتن که اون دفعه مارکسیستا ضربه زدن به سازمان، حالا اپورتونیسم درونی شروع شده. اپورتونیستای راست چی بود نمیدونی. به طبق عادت توضیحاتی که دادم از سال 68 بحث انقلاب یا سال 70 یه چند نفر شریفی که همین کلمه میاد نگذارم با عرض معذرت بازم میگم دستمال کش بیان این توجیه کنن این خط کثیفو، میرفتن پشت میکروفون میگفتن بله من وقتی که هاموی رو دیدم طرف با سابقه 30-40 سال اون موقع از کسایی بوده که مثلا سال 50 تو زندان بوده مثلا، من آره لحظه داشتم که دنیای بورژوازی دنیای خوبیه فلانه، زندگی هست پشتبند اینا، خلاصه میشه رفت زندگی کرد و و و و و که اینا چند تا می اومدن میگفتن که بقیه هم حالا باید چیکار کنیم، ما هم دیگه باید بریم یه دفتر آچارم بهت میدادن، دفتر خطدار آچار ما قبلا مشق می‌نوشتیم سال 53 و 4 5 اینا، خطدار باید مینشستی ها فاکت مینوشتی، فاکت هاموی آمریکایی رو دیدم اینجوری شدم، ارتش سرباز آمریکایی میدوید اونجوری شدم. خلاصه ببخشید همین جان، این آمریکایی‌ها اومدن توی اشرف مثلا نشستن با خود اعضا، مثلا با شما کسی یه آمریکایی نشست صحبت کرد، یا میخوام بگم ارتباط در چه اندازه‌ای بود؟ با رئیس گروه با مثلا مسئولتون صحبت می‌کردن یا مستقیم با خود شما مثلا صحبت می‌کردن؟ تو خیابون میرفت به سمت مقر آمریکایی به اسم پاپ یه مقری بود، پاپ بود اسمش، یک سیستم لوجستیکیش مستقر بود، فرماندهی لوجستیکی یکی از لشکر 4 آمریکایی که اونجا رو گرفته بود، ژنرال اودیرنو بود اسمش، اونی که اومده بود. این یارو به این 3 تا خیابون، هر خیابونش 4 تا 6 نفر از فرماندهاش نگهبانی میدادن که کسی یه وقتی اینجا رد نشه بره به سمت آمریکایی‌ها. آمریکایی‌ها هم این موضوع رو میدونستن، به همین خاطر مثلا سربازاشون میومدن تو خیابون میدویدن، مثلا اسرا بین بچه‌ها رد میشدن میرفتن، یا میومدن تو پارک 2 تا 3 تا هاموی از گشت میومدن وای میستادن، تا اینا وای میستادن این 3 تا ماشین که حرکت میکرد 2 تا ماشین هم پشت سرش بود همیشه یه زنی بود به اسم صدیقه، یکی هم بود مژده اسم اصلیش مژگان بود که تو آمریکا درس خونده بود، سیاه چرده سبزه قد بلندی بود، و سعید مهدویه و شارخ بیانی شارخ نایی بود، چند تا اینا تو 2 تا لند کروز پشت سر هاموی آمریکا همیشه اسکورت بودن، تا یه جایی وای میسادن هم پیاده میشدن شروع میکردن به واقعا به شکل خیلی زننده این زنا چاپلوسی میکردن به سمت بچه‌ها که بچه‌ها نه یه وقتی به سمت این ارتش آمریکا سرباز آمریکایی برن صحبتی بخوام بکنن، یعنی اجازه نمیدادن. تلویحا اینجوری بگم بهت نمیگفتن نه نباید بری، نه جلوت میگرفتن خیلی راحت، میگفتن آقا برای چیکار داری؟ بعد اون زنم همچین باد قشریسه میره اشوه و نمیدونم فلان که دیگه نری اون سمت کشیده نشی. اینا دعوت میکردن اصلا این گورهانو، دعوت یه گورهان حفاظتی هم بود دیگه دور اشرف گشت میداد. اول که چند تا تانک آبرام M1 آدو میگفتن اینا، الان زیاد اسم چیزش یادم نیست، 4 تا تیم تانکای همینا آمریکایی‌ها بودن حفاظت میکردن. بعد دیگه گشتای هاموی و دیگه یا راک میگفتن ماشینای خیلی بزرگ ضد چیز بود، اینا میبودن گشت میدادن. یه گورهانی بود، گورهان آمریکایی 120 نفر حفاظت اشرف رو به عهده داشتن تا سال 87. حالا ما 83 حالا تو بنگال سازی هستیم، الان پراکنده همه جا دارم میرم. در کنار این یه بحثی رو افتاد به اسم ضربه اپورتونیستی راست. نه او که 2 تا موضوع داره پیش میاد. موضوع اول صلیب سرخ با ماها با اسیرایی که پیوسته بودن میخواسته مصاحبه بکنه که سازمان یه جوری از این
در میرفت. آخرش ارتش آمریکا وارد شد و سال 84 یک مصاحبه هایی انجام شد. البته اینو بگم قبلش توی 83 ارتش آمریکا یک جایی زده بود به اسم تیف و اونجا میبرد برای ثبت هویت شناسایی کردنه. چند تا سوال هم میکرد، مثلا میگفتش که اینجا چیکار میکنی؟ چرا نمیخوای بری زندگی کنی؟ این سوالا اینجوری میکرد. حالا یک مترجم های اونا با زبانه عجیب غریب میومدن، آدم نمیفهمیدم چی میگه. بگذره از اونجا. یعنی مترجم آمریکایی بودن یا مترجم خود سازمان بودن؟ آمریکایی بودن، سازمانی رو نمیذاشتن. یعنی آمریکایی بودن که آمریکایی که یا درس خونده یا ایرانی که اونجا به دنیا اومده زبانش دیگه فارسی نبود. درسته. یعنی بعد پیش اومد کسی جدا بشه همون موقع در جریان این مسابقه برگرده به بله شده بودن. بله. دل غافل که من اون موقع تو بنگال سازی هیچ وقت حواسم به این نبود که یه فرصت میشه رفت، میشه در رفت اینجا. واقعا بله. یعنی ببین من فرار میکردم از بحث‌های ایدئولوژیکشون. گفتم به هر کار تنی جسمی، به هر بدبختی راضی میشدم اونجا نرم. به خدا از ساعت 5:30 صبح میرفتم تو کانکس سازی شاسی. من تیراهان میریختم و قوطی پای شاستش میساختم. خب از 5:30 6 صبح میرفتم تو کار، ساعت 10 شب جنازه برمیگشتم، فقط میافتادم رو تخت. فقط به خاطر اینکه توی نشسته نرم، فقط به خاطر اینکه نرم پروژه خونی و غیره و زالکشون بکنم. 4 سال و نیم واقعا بدنم از دست دادم اون موقع. یعنی این قد قوارم همینجوری نبود، یه جثه‌ای داشتم. خلاصه سال 83 و 84 اینطوری گذشت و بعد مصاحبه ها بود. مصاحبه ما با ارتش آمریکا، اردوگاه، اونایی که از اردوگاه اومده بودن. همزمان هم بود گفتم با نشستای ضربه اپورتونیستی راست که آدم ها رو از کار تعطیل میکردن، میبردن به قول خودشون توی سالونی، اونجا همه میخوابیدن، بلند میشدن، غذا میخوردن و شروع میکردن به کیسه کشی. بحث انقلاب ایدئولوژیک. تو سال 82 بود، یه چیزی رو انداختم اسم رژه. حالا چیز جالب بگم، چوبته‌ای میگرفتن، یه پارچه‌ای بهش نصب میکردن، بعد خلاصه با لباسای رنگین میخواستن ماهیت سیاه رو میخواستن با یه سری لباسای نو و به قول معروف فرنج میگفتن، حالا نمیدونم فرنج میگن، یه سری لباسای رسمی پلیسا یا ارتش هست، فرنجای نظامی میگفتن. از اینا خریده بودن از ارتش جدید عراق، از این دلال ملالا آورده بودن، اینا رو رنگ لعاب میدادن، نوار و زرورق و رنگای طلایی، و به جلو آمریکایی‌ها مثلا بگن ما داریم این کارو میکنیم، اینجوری هستیم، اونطوری هستیم، آماده رزمیم. و تقریبا بهت بگم هر 2 ماه 3 ماه 6 ماه گاهن سالانه و هر بهونه‌ای میریختن تو خیابون صد، این رژه برقرار بود. بعد حتی یه بار الان یادم نیست، یک نخست توی عراق حکومتاش 2 ماه عوض میشد، شورای حکومتی میگفتن. یکی اومده بود، یک آخوند بود، چی بود، مال سنی‌ها، صحبت کرده بود، گفته بود که خوبه که مجاهدین رو دوباره مسلح کنیم، از دیالی حفاظت کنن. یه همچین صحبتی شده بود، رسیده بود به گوش اینا. آقا راه انداختن، جیپ لند کروزر خاکی که بود و زره سوار کردن، بعد مانور میدادن، مانور اسکورت، مانور نمیدونم کارهایی که قبلا کرده بودن، تیم بندی کردن. خلاصه یه چیزایی. بعد آمریکایی‌ها گفتن اینا چی ان؟ 4 تا 5 تا ماشین اینجوری راه میرن. تو اینا بالای اشرف همیشه تحت نظر بود دیگه، یا پهپاداشون بود، یا شناسایی‌هاشون بود، یا هلیکوپترهای گشتیشون بود، همیشه بالاش یه چیزی بود. دیده بودن این مانورها رو، بعد گفتن استاپ، جمع کنید این دستگاه رو. این کارم کردن. ولی این بحث رژه‌ای که میگم واقعا خیلی خنده‌دار بود. بعد همیشه میومد این مژگان پارسایی و صدیق حسینی میگفتن که داستان اسب تروا بود.
یه اسب چوبی بود. خیلی تاریخ‌های خیلی قدیم ما ابتدایی خونده بودیم اگه اشتباه بله مال نکنم. یونانیا، بله داستان معروف مال یونانی. تروی. بله آقا میگفتن بله این داستان الان ما اون تاریخ داره تکرار میشه. ما به این شکل با همین چیزا و انقلاب مریم که سلاحمونه میریم سرنگون میکنیم. هر رژه رد میشد رژه بعدی برنج عوض میکردیم باز همین حرف بود. آخرش یک بچه گفتش که میشه اسب تراوا رو بسازیم. حتی یه بار شروع کردن به ساختنش، ولی چون هر کاری میخواستن بکنن بیارن تو خیابون باید میرفتن از پاپ میپرسیدن عکس فیلمشو بردن گفتن استاپ. اونا مخالفت میکردن بعضی از چیزا رو نذاشتن. مثلا واقعا یه داستانهای مضحکی بود. یک رژه ها چجوری بهت بگم، رژه هایی که مثلا توی شما اگه الان از اون رژه ها تو اینترنت چیزی مونده باشه بری نگاه کنی، یا مثلا خانم یه ردیف خانم یه ردیف آقاست، دو تا مرد و زنه. آره خیلی تبلیغات میشد روش. من خودم دارم یه سری عکساشو که مثلا خیلی هم روش تبلیغ میشد بگن که وای مثلا ببین چه رژه‌ایشه، مثلا واقعا القا کنن به بیننده که یه ارتشی واقعا اونجا نشسته و آماده است که بیاد و خیلی هم منظم و ترتمیزه و آماده است که بیاد مثلا بره با آخوندا به جنگی، هم چیزی نشون داده میشد. 25 متر رژه که میرفتن همه میریختن پایین. همچین چیزی نبود. 25 متر قدم آهسته، یعنی پاره بلند کن تپ بکوبن زمین، نه اینکه راه برن. بله 25 قدم از دوربین که رد میشد بچه راحت برین آزاد برین، همین میافتین بگرنه همه اینه گفته میشد. کجا بابا؟ رژه رفتن بدن میخواد، بدنی وجود نداشته. اولا اونایی که یه چیزی مثل ما جوشکار مشکار بودن بیگاری کشیده میشدن. ولی اینه من میخواستم فقط بگم اون ستونای زن و مردی که کنار هم دیگه هستن، ببینید اگر یه جای فیلمی باشه من یکی هست نشون میدم، یک زنین میدوه تذکر میده به دختری که آقا انقدر با بدنت بازی نکن، یه چیزی شو نمیدونم درست میکنه، حالا میخواد شکل شمایل بده به خودش. یعنی اینقدر متناقض، فوق و متناقض هم نه، فوق و متناقض، دو سر تیفن. این سر تیف که داره نشون میده خیلی منظم، نزدیک هم زن و مرد دارن رژه میرن. این سر تیفش اینا قبلش چلوندنشون که مبادا با هم صحبتی بکنید، مبادا به هم دیگه نگاهی بکنید، آخر خطم درجا باید جدا بشن از هم دیگه. درجا همچین چیزی وجود نداشت، همچین نظم انضباطی وجود نداشت. اگر هم نمیرفتی افشین واقعا بمباران فوش ها بود، یعنی طاقت نمی آوردی. آدم یه جوری تو بنبست بود، نمیدونست آدم چی کار بکنه، خسته روحی، جسم بیگاری کشیده شده، ذهنم از این طرف. امروز 16 بهمنه اگه اشتباه نکنم، 3 روز دیگه 19 بهمن یه درگیری کاتاکولوفی که تو تهران راه انداخته بودن. آقا این داستان که میشد رژه چند روز تمرین، اونم کی؟ عصر تا شام، قبلش کار کردی بعد باید بری تمرین رژه. این داستان هر سال بود، هر چیز دیگه این پیش میومد باز همین داستان بود. کو ارتش کجا رفت؟ ارتش آزادی بخش ملی ایران بازوی و استوار و پراقتدار خلق قهرمان ایران، اینجوری هم داد میزد میگفت مسعود رجبی تسلیم شده. سرت درد آوردم. نه من به هر حال اینا ببین، اینا این صحبت مثلا یکی از انگیزه‌های من برای اینکه با هم مسابقه این تو بیا این داستان بگی، بخاطر اینکه به نظر من این یه بخشی از تاریخ ایرانه و کاری که مجاهدین خلق با نیروهای جنگنده ایران، با کسانی که می‌خواستن با جمهوری اسلامی بجنگن، حالا شما داستانت فرق داره، شما تو سربازی چه می‌دونم مثلا گروگان گرفتن، ولی یه سری آدم بودن که معتقد بودن می‌خواستن با جمهوری اسلامی بجنگن و افتادن توی این مرداب به نظر من. و این خیلی داستان مهمی هستن، شیوهی که به کار برده برای اینکه اون نیرو رو از بین ببره. و شما فکر کن مثلا در همون عملیات دروغ جاویدان، خب یه
بخشی از این نیروها رو از اروپا و آمریکا بردن اونجا به کشتن دادن. یعنی بله. نیروهایی که میتونستن خطر بزرگی برای جمهوری اسلامی بشن. همه تحصیلاتی داشتن، خیلیشون تحصیل کرده بودن، توان مالی داشتن، یه جمعی بودن که میتونستن خطرناک بشن برای جمهوری اسلامی و اینا رو از اینجا از تمام اروپا و آمریکا جمعشون کردن، بردنشون اونجا و همه رو گذاشتن جلو گوله توپ و از بین بردنشون. و این به نظر من مثل یه جور برنامه بود، اینا دیگه اشتباه و اینا نبوده، اینا یه برنامه‌ای بوده و از ببخشید عذر میخوام اینجوری میگم، از بلاهت این آدما استفاده کردن، از نادونی و بیسوادی این آدما استفاده کردن و بردن همه رو به کشتن دادن. ولی ضرر رو مردم ایران کردن، ضرر رو ایران کرد. ایران بود که از یه همچین نیروی محروم شد از بین. به نظر من اینجوری میبینم قضیه رو. برای همین مهمه الان این صحبته که تو داری میکنی تاریخ این قضیه است که واقعا و اینا میمونه، این برنامه ها اینجا میمونه سالیان بعد کسانی که تحقیق میکنن رو مسائل تاریخی میان میشنون این صحبت ها رو. برای همین مهمه و ازت خواهش میکنم که هر نکته که فکر میکنی مهمه و باید گفته بشه، نقاط کلیدی رو هیچ وقت از قلم ننداز و بگو. حتما نه اصلا خسته نمیشم، بگو، گوش میکنیم. یه اشاره هم بکنم به رابطه اشرف با مردم عراق. خب ببینید واسطه شدن بین سنی ها، شیعه ها و ارتش آمریکا. اینا رو شیعه ها سران قبایل سنی، سرای شیخ های، اونا میگن شیخ، توی عربا میگن شیخ، شیخ عشیره، شیخ قبیله، امیر و سلسله مراتبی دارن. اینا رو رفتن پیدا کردن. با حالا ما میرفتیم تولید، مهندس شرکت نمیدونم شنیدی یا نه، KBR شرکت های ساخت ساز توی آمریکاست. این شرکت KBR با ارتش آمریکا اومده بود توی عراق که ما بنگالا رو برای اون KBR می ساختیم. مهندسش اومد من گفتش که چقدر میگیری؟ بعدم اون صدیقی که گفتم گفت بگو $2000 ماهی میگیرم. $2000. بعد چون این اول تیرانه رو ریخته بودم پایین، میخواستم بنگال بسازم، اول کار اومده بود. چون منم تو این دقتم یه مقدار خوب بود، تو اون اومده بودن همونجا دم در من داشتم کار میکردم که متر بزنم، قطرش در بیارم و اختلافش در بیارم و خال بدارم، خلاصه این کمپرسور درست کنم، کمپلکس. مهندس برگشت گفتش که 2500 تا با زندگی و اسکورت و همه چی بهت میدم، میای بریم با صدیق؟ گفت بگو ما 3000 تا میدیم. گفتم چی شد؟ تو گفت به من ماهی $10 میدی، این داره میگه 2500 تا. این حالا از این معلوم شد که ما بنگال هایی که میسازیم، کانکس هایی که میسازیم، پس یک درآمد خیلی کلانی دست میاره، درآمدی که صدها هزار دلار ماهی پول میریخت توی اشرف، صدها هزار دلار واقعا پول میریخت توی اشرف. ببین همینجون حالا من میخوام بگم که نه فقط توی اشرف، این جوری که من شناختم سازمان مجاهدین یه سری صاحب داره بر خارج از آمریکا و از شما بیگاری میکشیدن. اینجا یه سری آدم هستن که خونه های $1,000,000 ساختن از طریق همون پول ها یا با پول های دیگه ای که قبلا به جیب مجاهدین رسیده. ماشین های آخرین مدل برای خودشون بچه هاشون میخرن و زندگی های آنچنانی هم در اروپا هم در آمریکا من دیدم از نزدیک اینا رو دارن. به نظر من اینا صاحبان مجاهدین، صاحبان اون آدمایی هستن که گول این مجاهدین خورده و اون تو هستن و اینجوری نیست اون $100,000 رو تو اشرف نمیریختن. این $100,000 ممکن یک قسمتیش میومده توی اشرف، نه هیچ پول نمیومد. منظوره این که اسم اینا رو نمیخوام ببرم، معذرت میخوام، یعنی دردم میاد وقتی بگم مجاهدین، واقعا دردم میاد، یعنی یه جوری که انگار یه چیزی ازم میخواد بکنه. یعنی ببخشید من باز عصبانی نشم، آرامش. خب ولی خیلی نکته مهمی بود. خب پس این در حقیقت این کانکسا رو برای اون شرکته میساختیم و اینا داشتن میفروختن به اون شرکته و حالا چقدر میبینید؟ خب یک دو تا شرکت عراقی استخدام کرده بودن، مهندسین ساختمان سازی با کارگرها و جرثقیل و این حرفا، که آمریکایی‌ها یه دونه نمیخریدن. که من یه دونش مثلا بگم به
یه دونه شهرک ما ساختیم 22 تا 2 طبقه داشت، 22 تا 12 تا 2 طبقه میشد 22 بنگال، یک بیمارستان، یه آشپزخونه، یه فرماندهی، یه بازرسی. اینایی که میگم دوبلکس بود، ما میساختیم میبردن اونجا اینا رو فیکس میکردن، میشد یه چیز بزرگ، بیمارستان صحرایی. یک شهرک بود. خب اینو ما میساختیم. یه من به خدا من فرز اون طرف دیده بودم، فرز دستی، یه دستگاهی که میان آهنا رو میبرن، حتی حفاظ نداشت، یعنی واقعا در به داغون بود. همون فرد وقتی که 1 سال 2 سال که گذشته بود، وقتی میومد دم در اشرف اصلا نگاهمون نمیکرد، اونی که التماس میکرد که ما جواب سلامش بدیم، بعد از 2 سال نگاه نمیکرد. خب حالا میگی تو عراق هم خیلی رسیدن از قبل دسترنج بدبختی ها و شکستن گردن های ما. خب پس میزان زیادی پول ریخت تو جیب مسعود رجبی، دیگه رک بگیم دیگه اینجا دیگه. بانی باعث این پول که امثال آدمای بدبختی مثل من جون میکندیم، روزی 14 ساعت 16 ساعت جوشکاری، آهنای خیلی سنگین رو با جسم بلند میکردیم، نه با لیفتراک و نه با جرثقیل‌های سقفی. بود همه جا بود، ما تو فیلمش لااقل میدیم ولی اونجا نبود، دست فیزیکی. خب ما این کارا رو میکردیم، پول در می آورد، بعد این میرفت اون عراقی‌ها رو می آورد توی اشرف با آمریکایی بشینن نشست بذارن. یه نشست چی؟ صلح ملی که هیچ وقت نشد. بعد برای به هم زدن داخل عراق شروع کردن به هم ریختن دیگه. کی میگفتن، کی همون کلمه کلید میشه. 200 تا 300 تا جوانای عراقی رو می آوردن یه جایی، یک محلی بود که بغل مقر آمریکایی‌ها، قبلا دانشکده بود اسمش، می آوردن اونجا مستقر میکردن. حساب کن 300 نفر آدم هر شب وارد اشرف میشد، میخوابید، حقوق خوابیدنش میگرفت، غذاش میگرفت، غذاش میخورد، بهترین غذا رو براشون ما میپختیم. من میگم امثال من، اونایی که مثل من تو آشپزخونه بیگاری میکردن. بعد اینا مثلا میشدن قرار بود بشن محافظان اشرف، که بعدن همونا رفتن شدن پلیس، شلیک کردن توی اشرف آدما رو کشتن. یعنی اینا عراقی بودن، این محافظان اشرف؟ اشیره عزه در استان دیالی. خدایا اون شیخش چی بود یادم رفت. دیالی، استان دیالی، شهرک خالص، الخالص و العظیم، بین الخالص و العظیم، آدمای اونجا. بابا ما دم در وقتی که این سال 88 حمله کردن رفته بودیم، یکی بچه‌ها گفتش که این کی من بود، با صداش میکرد، میگفت تو چرا؟ میگفت من فرمان گوش میکنم. یه ماه قبلش تو اشرف داشت کارگری میداد، بعد لباس پلیس پوشیده بود، تو حمله اومده بود تو اشرف با کلاش. تو حمله ای که سال 2011 11 اینا داشت میشد دیگه. 11 بله، سال 1988 6 7 مرداد بهش میگفتیم. بله. اینو رو آوردن خلاص خرج. بعدن چه خرجی؟ غذای ایرانی هست، قوزی، چلو گوشت، چلو مرغ که نه، چلو گوشت، کباب کوبیده، کباب برگ، سلطانی فلان. قوزی من چون تو عراق خوردم، قوزی خوشمزه ترین و لذیذ ترین غذای عراقیه. با هم مخلفاتش درست میکردین؟ من اصلا فقط یکی دو بار تو چیز افتاده بودیم، سال 9 بود شده بود، مادرم گفتن قوزی که گوشت بود با آب به ما که میرسید این بود، برای عراقی فرق میکرد. بابا 4 تا از اینا می اومدن، میزی که میچیدن باورت نمیشه، واقعا باورت نمیشه. 10 نفر باید میرفتن پذیرایی میکردن از اون 4 تا عرب نمیخوام بزنم تو سرش، شیخی بود. بله. ولی آقا من ایرانی جون کندم، من بدبخت شیره جونمو دادم. چی میخوردم؟ کتلت، عدس پلو، قاطی پلو، گوجه پلو. چیز بدیه ولی خود در مقابل اون هیچی نیست.
ما آرزو میکردیم میوه مثلا گیلاس میاد یه نیم کیلو گیلاس بخوریم، آرزو میکردیم آلبالویی بخوریم، آرزو روزی یه دونه موز بخوریم، یه مشت پسته، یه مشت از این بادوما تو دستمون باشه. ببخشید اینو نشون میدم، منظورم نیست الان، ولی واقعا سوختم گفتم خب من میتونم برم بخرم، ولی اونجا نبود. برای عربا بله یک چیزای بلوری و بزرگ پر همه چی بود. اینا این کاره کردن، یعنی ما جون میکندیم از اون طرف میریختن به پای عراقیا تا سال 87 که ارتش آمریکا اعلام کرد ما دیگه میخوایم اینجا رو ترک کنیم، کلا جمع بشیم توی پادگان‌های بزرگ خودمون، مناطق دور رو نمیخوایم. ببخشید من باز میام تو حرفات همینجا. اینی که میگی اینایی میدادن به عراقی دقیقاً همین کاری که خود جمهوری اسلامی هم همین کارو میکنه. یعنی این خیلی، یعنی مثل یه عیناً کار جمهوری اسلامیه که از کجا معلوم یاد میگیرن اصلا دیگه. یا یه الگوه دیگه دقیقاً. بله خب ادامه بده. الان من ندیدم جمهوری اسلامی رو، من ولی اونجا کشیدم. چرا؟ چون گردنم شکست، زیر بار کمرم اس شد. تیرانای 18 متری رو 3-4 نفر بلند میکردیم، اونجا من کشیدم. جمهوری اسلامی رو ندیدم. واقعیت حتما کرده، خیلی گل و گلاب نیست، همه چیش الان اوریانه. او فساد، فحشا، دزدی، اختلاس، سر تا پای نظام گرفته. خودشون داره بیداد میکنن، من چرا بگم تو چرا بگی؟ درون دارن میگن اون چه که بول عیان است چه حاجت به بیان من توی. نه میدونم، ولی اینی که از مثلا جیره شما میبریدن به اون نمیدادن دقیقاً همون چیزی که اصلا جوانای ایران هم دارن میگن آقا چرا میری تو عراق مثلا بارگاه درست میکنیم؟ ما اینجا خودمون یه مدرسه نداریم مثلا. یا الان هم یه علی دایی اومده گفته آقا چرا شما ورزشگاه تو عراق ساختیم ما تو ایران نداریم خودمون ورزشگاه؟ یعنی میخوام بگم همون الگوه این چیزی که داری میگی راجع مجاهدین. بله ادامه بده. بله ببخشید من میام برای تیمای فوتبال اینم بهت بگم، تیمای فوتبال محلات و روستاهای اطراف براشون لباس و کفش و توپ می‌خریدن میدادن، زمین فوتبال را مینداختن، پول گریدر، لودر، بولدوزر که برای زمین بسازن میدادن. قبل از جمهوری اسلامی اینا کردن. پس بله قبل از جمهوری اسلامی سازمان مجاهدین کرد توی عراق، یعنی اینا نشون دادن به جمهوری اسلامی. پس خیلی خرج کردن. به چی؟ یک، بگن ما آلترناتیویم. دو، اینا حتما کمکمون میکنن که مثل صدام بد بریم. سه، فردا پس فردا این بزنن سرمون ما رنج بیرون کنن. که هر سه تاش، دو تاش که برعکس، اون یکی هم اتفاق افتاد. سال 87 پایان همه چی بود. وقتی که آمریکا رفت بیرون عراق وارد شد. بلافاصله زمستون 87 تحویل گرفت. 6-7 مرداد 88 هم حمله کرد. قبل از حمله بارها من الان نمیخوام تو سر مجاهدین بزنم از عراق دفاع کنم، نه، از اونا بیزارم، از اونا متنفرم. دو روی یه سکن هر جفتشون. ولی همین وزیر امنیت ملی اگه اشتباه نکنم اسمش بود موفق الربیعی، گفته بود، پیام آورده بود از حکومت، گفته بود که ما دیگه میخوایم کشورمون صاحب بشیم. تا حالا ارتش آمریکا اینجا صاحبتون بوده، حالا ما میخوایم بریم این قرارگاه رو ببینیم چی توشه چی نیست. دولت ما میخواد اینجا حکومتشو راه بندازه، ایسکا پلیس بزنیم توش. قشقره غیب پا شد. اینا گفتن آقا یه ایسکا پلیس، یه گشت پلیس، 1-2 تا مأمور پلیس بیاد تو. کاری کردن که ارتش عراق ارتش توی اشرف میچرخید. علت چی بود؟ میگفتن نه، اشرف مال ماست، اشرف اصلا جزو خاک عراق نیست. طرف میگفت از کی گرفتی آخه؟ سندت کو؟ مدرکت کو؟ صدام بهت داده؟ خب صدام نیست که الان. ارتش سابق عراق بهت داده، گارد ریاست جمهوری بهت داده، خب اون نیست. عزت ابراهیم داده، طارق عزیز داده، خب اونا نیستن. یکی که در رفته معلوم نیست کجاست، اون یکی هم که قایم شده بود بعد فوت کرد، اون یکی هم که اعدامش کرد سرشون.
خیلی بحث رفته برگشت، اینجوری یک کلم دو کلمه نبود، خیلی، یعنی اصلا تحریک میکردن آدم ها رو که جلوی اینا وایسین، همچین کاری نکنین، همچین چیزی رو نذارین. بعد شروع شد به یه سری دفاع شخصی رو انداختن. بعد گفتن بچه هر کی طرحی بلد، چیزی تو ذهنش طراحی داره بیاد بگه. مثلا ستاره پرت کردن، فیلم های سینمایی رو میذاشتن که از تو ماشینا ستاره پرت میکنن دیگه. شده بود چیزی ما دیدن فیلم های سینمایی که از این کارا میکنن، واقعا هم پخش میکردن. رو یه بار اگه نشون میدادن 3 تا 4 تا پخش میکردن، بچه بریم این فیلم ها رو ببینین. نحوه درست کردن ستاره، نحوه درست کردن. بعد نیزه، مثلا انسانای اولیه بود، نیزه درست کردن، نمیدونم چاقو درست کردن، خیلی هم کشته شدن تو این درگیری‌ها. میرسیم بهش. بله اوکی، بله اوکی. بعد یونولیت میدونی چیه؟ یونولیت. بله. با یونولیت سپر درست کردن برای دست و پا. بعد یه کلاه خدای نظامی که از قبل ارتش عراق نگرفته بود ازمون، اون مونده بود سرمون بمونه. و 4000 جلیقه ضد گلوله بوده اون موقع تو اشرف، به هیچ کسی این جلیقه داده نشده. اگه اونا رو میداد هیچ کی کشته نمیشد. 4000 جلیقه ضد گلوله بوده. وقتی ما اشرف رو ترک کردیم بعدش اومد بیرون همه چی دیگه. به این داستان ادامه پیدا کرد. ارتش عراق گفت بخش شمالی خالی اشرف خالی کنید، برید تو مقرهای استقراریتون، ما این تو این خیابون صد میخوایم. خالیه. خالی بود دیگه، قبلا محل مانورای زره‌ای‌ها بود. گفت ما میخوایم اینجا رو میخوایم. گفتن یک وجب مسعود رجبی پیام، یک وجب از خاک اشرف کوتاه نخواهیم آمد. اگر اشرف بیستد جهان ایستادگی خواهد کرد. جهان ایستاد ولی اشرفی نمون، جهان سر جاش. شعارهای پرطمطراق، حرفایی که باید آدما رو اون شانتاژایی بکنه، یه جوری تحریکایی بکنه که برین خودتون رو بندازین زیر. فیلم ها و عکساش هست، خیلی از جوان‌ها میرن دراز میکشن جلو بی ام پی. حالت عراقی هیچ وقت نیومدن، از کسی رد نشدن مطلقاً. خب اونجایی که میگن حاموی زد به فلانی، من بعد از 6-7 مرداد تو بیمارستان اتاق 50 تخته مسئولش من بودم. من حمید آتابای، دکترشون به اسم یحیی زهره بنی جمالی بیان شهادت بدن، بگن همین دروغ میگی، بگن کیا خوابیده بودن. ولید مطوری رو که معرفی کردن به اسم حاموی زده، این آدم یه مقدار تعادلش پایین، میدوه، راننده داره میچرخه، میفته توی سپر خورده بود، یعنی بغل این به گوشه سپر خورده بود. سپر حاموی بغلش پلاستیکی هم داره. سپر فلزی حاموی اگه خورده بود جر میداد اینو. حاموی از روش رد شد، اینجوری گفتن، دروغ بود. خلاصه رسیدیم به 6-7 مرداد. 5 مرداد ارتش عراق اومد، اینا مثلا جرثقیل با گوی‌های خیلی بزرگ بسته بودن. مورد اون جنگ‌های صلیبی یا جنگ‌های بین ایرلند و انگلستان اینا بود که یک مثل جرثقالای سنگ پرت میکرد. یه سری چیزا هم بود، گوی منجنیق. یه سری جرثقیلایی هم بود که گوی اینجوری میومد میکوبید به در اون قله ها، در بشکنه. جرثقیل 12 متری رو آورده بودن، جرثقیل کاتورو، مخواستن این کارو بکنن، ماشینای عراقی رو بکوبن، به مثلا با اینا نابود کنن، یا نمیدونم تانکر سوخت آورده بودن که بنزین بریزن اینا رو آتیش بزنن. کارای اینجوری می‌خواستن بکنن که به اینجا نکشید. اینا رو در اصلی دفاع شدن. ارتش عراق هم دور زد از در شرقی و از در شمالی. بیشتر از در شرقی نفوذ کرد، اومد تو. ماشین پلیس ما تو خیابون بدون بی احترامی رفت ایستگاهی که می‌خواستن، ایستگاه آب، خیابون صد. اگر می‌خواستن بمونن 30-40 تا ماشین بود، اونا بودن که از روی ما رد شده بودن. من تو یک از فیلماشون هست، من امیر خیری رو برمی‌دارم به سمت بیمارستان میرم، با اینا صدام تو درگیر. اون دره که جلوش تا شیر بود کدوم در بود؟
در اصلی، در به ورودی اصلی. شمال و جنوب اینجوری مثلا میخوام شمالی غربی. باشه. غربی. شرقی غربی. غربی بود. اوکی. در به غربی بودن. اصلی، در اصلی بود. در دوم شمالی میشد، سومی شرقی میشد. جنوب هم داشت که مثلا اعتنایی نکردن بهش، که میخواستن بیان تو هم میتونستن بیان تو. نیرو ریخته بودن تو اون درها همه جا. چی خلاصه اومدن گفتن که همه چیز ساخته بودیم دیگه، همه چیز ساخته شده بود، ما که نبودیم، نرفتیم. خلاصه زدن، اینا زدن، اونا زدن، هرچی اینا عراقی ها گفتن برین نرفتن، عمدن خلاصه درگیر شدن. فلاخون داشتن، چوب داشتن، قمه داشتن، شمشیر درست کرده بودن، تیر هوایی شلیک کردن، بعد زده بودن ولی از کمر به پایین گفته بودن. بعد که دیگه یه جایی خود علیرضا امام جمعه به من تعریف کرد، بهروز ثابت رفیق من بود، خواننده‌ای بود که کشته شد تو 19 فروردین 90. علیرضا امام جمعه گفتش که من گفتم بهروز، احمد آگاهی و یکی دیگه علی جعفرپور که الان تو همون اشرف، به اینا گفتم بچه برید این دوشکا نزدیکه، بهروز تو میتونی، گفته بود یه کاری میکنیم. بهروز کنفو منفو کار کرده بود، اون احمد آقایی و این علی جعفرپور میگم کشتیگیر بود. خلاص اینا می‌خواستن بپرن بالای هاموی، اون سرباز نفر آتش بیارن پایین، بعد بچرخونن رو بقیه شلیک کنن و خلاصه اینجوری جنگ برگردونن. این علیرضا امام جمعه به من گفت، یکی از فرماندهای خیلی بالاشونه، فرمانده بالای بهروز بوده. هیچ وقت این حرفا رو نمیگن. می‌خواستم خله سلا کنن دوشکا رو. دوشکا تیربار خیلی سنگینیه، 14.7 میلیمتری. دوشکا سلاح روسی. خب شلیک کردن، عراقیان کوتاه نیومدن. اگر میخواستن قتل عام بکنن همه رو میتونستن قتل عام بکنن. انتخاب کرده بودن، مثلا دوربینچی‌ها رو زده بودن، اونایی که بیسیم داشتن فرمانده بودن، مثلا جعفر نامی بود، حالا بگردن پیدا میکنه هر کی بخواد اسما رو. جعفر بارجی 2 تا تمپو داشته، نمیدونم فرماندهی خودش نشون داد، زدن کشتن. یا یه دکتری فیلمبرداری میکرد بهش میگن برو نکن، میزنن میکشنش. کشتن، بله کشتن. توی 6 مرداد 11 نفر کشتن، تیر مستقیم کشته شد. که چی بشه؟ اینا بگن فتح مبین. گفت روز اول گفت 1 وجب از خاک اشرف نمیدم. 4 کیلومتر عقب نشینی اومد تو خیابان 100 طرف خیابان خاکریز زد، سیمکاردارش کشید، ایستگاه‌ها بگرفت. این برگشت گفت فتح مبین، فقط همین. بازی با کلمات. نگفت که من اونجا بودم من نتونستن ببرن. فتح مبین کردیم، اونا رو مجبور کردیم راه رو ببندن. 88 اینجوری گذاشت، 11 تا کشته. بعد از اون دیگه همیشه تو آماده باشا، همیشه تو سنگرها، همیشه توی این بدبختی هایی که نگهبانی بریم پیاده گشت بزنیم، نگهبانی بدیم دور سیاجه، که بعد بحث بلندگوهای اطراف اشرف و وارد شدن خانواده ها مطرح شد که به شکل خیلی زننده و خیلی کثیفی به خانواده ها گفت. خانواده الدنگ، مسعود رجبی با صدای خودش این حرف زد، میگفت خانواده خوبت نداریم، خانواده شماها مال منه، همه اینا مال منن. اون بار که زنه رفت تو حریمش، حالا هم شد خانواده های ما شد مال این. یعنی این طوری توهین میکرد به خانواده ها، مثلا به خانم ثریا عبداللهی مادر امیرارسلان حسن زاده واقعا توهین میکرد، خیلی توهین های کثیفی میکرد. بودن تو ارتش عراق چیکار داره میکنه؟ بعد من خواهرم نبود که اونجا بوده، خواهرم میگفت این ثریا عبداللهی میگفت بچه 1 سرباز اینو میذارم به شما نگاه بکنه، میگفت بچه شیر بیرون وای میساد. عراقی هم نمیرفتن، نه اینکه اونام نه که نخوان، ولی همین خانمی که اونا
بهش توهین میکردن، خواهرم گفت، خواهر من. یه روزی خواهد شنید اگه این برنامه پخش بشه، بعد اونجا خواهد گفت. خب البته عکسش من اگه خاصی عکسای زیادی داره، تو اشرف رفته بالای سنگر و فلان این حرفا. اینا دیگه ماجراهای سال 90 فکر میکنم. 87 88 به 90 هنوز نرسید، عجله کرد. عجله کرد. اوکی خیلی خوب. در چون من 90 اونجا بودم خودم هم. 88 بله اوکی. 88 اینا اومدن خانواده معذرت بخوام. نه من فقط یه توضیح بدم برای مخاطبینمون که اون موقع از طرف صدای آمریکا ما رو در قالب یه تیم خبری من و علی جوانمردی فرستادن به عراق و بهمونم گفتن برین چون قرار بود اشرف خالی بشه بره به لیبرتی، گفتن که برین اونجا گزارش تهیه کنیم و اینجوری شد که ما حالا داستان ماجرا داره که ما چجوری رسیدیم به دم در اشرف و اونجا خلاصه من دیدم این خانواده ها رو آورده بودن و این تمام اون داستان و بلنگوها و اینا رو من دیدم. سال به تاریخ میلادیش بود دسامبر 2011. بله بله. بعدش خلاصه شروع شد و بحث خانواده ها بود دیگه. بنگال سازی ما هم تموم شد سال 87 چون ارتش عراق اعلام کرد مسیر بسته است دیگه، شما خرید فروش نمیتونین بکنین، اگه چیزی میخواین به دولت کار داشته باشین، رابطه داشته باشین. اینا هم گفتن نه ما با دولت رابطه نداریم. و بعد مواد غذاییمون رو از عراق نمیخریدن، میرفتن از کویت میخریدن، یه شرکتی از کویت بار میزد میآورد اونجا که مثلا دهنکجی کنن به دولت عراق که بگن ما از عراق نمیخریم. اونا می آوردن دم در همه چی رو بازرسی میکردن. سال 88 وقتی که این داستان ضربه پیش اومد و عراقی‌ها دیگه وارد شدن، دیگه قبلش هم یک گشتی بود، یک افسر بالای عراقی امنیتی عراق با لباس شخصی میومد بین بچه‌ها. دوباره اون اسکورتی که آمریکایی‌ها رو میکرد این دفعه این ماشین افسر عراقی رو میکرد، یکی جلوش بود یکی عقبش بود. منتها عراقی‌ها با سلاح نمیومدن دیگه، مثل آمریکایی‌ها وقتی وارد میشدن 6 تا 8 تا 10 تا هاموی که میومد حالی 50 ها بود که نفر آتش دستاش رو ماشه بود. عراقی‌ها اینجوری نمیومدن، سر سلاح پایین، اصلا سلاح هم رو به سمت کسی نمیگرفتن. وقتی میومدن تو مقرات میچرخیدن، میومدن میرفتن، رفت آمد داشتن. یا پمپ آبا خراب میشد یا یه چیزی میشد، آدما رو برمی داشتن خودشون اسکورت میکردن میبردن بیرون، یا بیمارا رو میبردن. شاید بگن آی دیر بردن فلانی تپ کرد، ولی کسی نمرد از نرفتن، بردن، عمل کردن، خودشون اونجا بیمارستان آوردن زدن. باز دفاع از عراقیان نمی کنم. اما اونجایی که خیلی دروغ میگن اینجاش فقط میخوام بگم سال 88 شروع شد به بحث رفتن از اشرف که کسی به اسم ریچارد باتلر، نمیدونم شنیدید یا نه، مسئول پرونده سازمان در عراق اومده بود به قول معروف واسطه بشه که این داستانی حل بشه. که توی قرار بود بین عراق و عربستان یک منطقه هست که برن اونجا، که آمریکا قرار بود مثلا منطقهشو بسازه و حفاظت بدن و اونجا مستقر باشه، یعنی اشرفی دیگه در کار نباشه. از اینجا اینا گفته بودن آقا ما با ایران جنگی نداریم، با ایران، با هیچ جور ایران، نه با مردم ایران، نه دولت ایران، نه هیچ ایران، ما جنگ نمیخوایم. شما لب مرز نشستید، لطفاً بکشید برید عقب. شرق عراقی برو غرب عراق. آی وای ال بل رفت، برو بیا ملاقات و مصاحبه. از اون طرف هم چی بود؟ چیه سوم؟ ای خدا یادم رفت. یه اصطلاحی دارن میگن چیه سوم، میگفتن اون موقع. من دنیای بورژوازی رو با یک اصطلاح دیگه به کار میبردن. خلاصه
بوی این میاد و حالا داخل دوباره چی شروع شد؟ افشین ای گفتی پروژه خونی های نشست های انقلاب ایدئولوژیک. دوباره انقلاب زیر چی رفت؟ تهدید. انقلاب خار مریم داشت سوراخ میشد این دفعه. های هوس نکنید یه وقتی این منطقه‌ای که اینا میگن بخوایم بریم یه وقت نریم با اینا صحبت بکنید که بریم اینجا ملاقاتی بشه یا بیان شما رو ببینن، نگید. دوباره باید میرفتی فاکت، پروژه، نقطه آغاز، واقعیت که آقا من دنبال همچین چیزی ذهنم زد. اگه دروغ نمیگید تو اونم تو اینجوری هم تحقیرآمیز میگفتن این توتوها رو. از هزار تا پوش خواهر مادر بدتر بود واقعا. دیگه ورود و خروج عراقی تموم شده بود، جشن‌ها و برنامه‌های بزرگ چیچی عراقی تموم شده بود. 88 89 به این منوال گذشت. رسیدیم به سال 80 به سال 90 که 19 فروردین ببخشید روز 13 به در بود. بیرون بودیم یعنی از آسایشگاهمون بیرون رفته بودیم. یه علفایی بود بالاخره عراق هم بود، بوتای علف سبزی وجود داشت. اومدن گفتن بچه آماده باش. از شب عید معلوم بود آماده باش بودیم، ولی اونجا دیگه گفتن سوار شید همه با همین لباسه برید جلوی در، این چند تا دری که وجود داشت. بعد دیگه آقا معذرت میخوام، سال 88 ارتش عراق که حمله کرد نیومد تا خیابون صده بگیره، خاکریزه بگیره، اومد ایستگاه آب فقط گرفت، پمپاژ آبو. یک گروه پلیس فقط اونجا گذاشت. معذرت میخوام من تصحیح کنم، الان 19 فروردین یادم افتاد دیگه. تو 19 فروردین حمله گسترده کرد که دیگه کل شمال اشرف گرفت که 36 نفر اونجا کشته شدن که این بهروز رفیق منم اونجا متاسفانه جونش از دست داد و خیلی های دیگه که دیگه فتح مبین اعلام کرد مسعود رجبی اونجا. کشته شدن 37 نفر رو 37 نفر کشته شدن، چند صد نفر مصدوم و مضروب و مجروح و چند صد نفر. وحشتناک بود. اونجا بود که یواش یواش مجبور شد عراق گفت آقا باید برید. سازمان ملل هم میگفت، آمریکا میگفت که از واسط نیمه دوم سال 90 2011 2012 دیگه اونایی که گروه هایی که خودشون داشتن زنه و مردای خاصشونو و همراه کسای دیگه، اولین 200 نفر اگه اشتباه نکنم اولین 200 نفر به آبان ماه یا مهر ماه سال 90 حرکت کردن به قصد کشور آلبانی، اونجایی که الان ما هست. اون موقع اومدن آلبانی. پس کمپ لیبرتی چی؟ من فکرم از موقع، یعنی فکر کردم که از اول میرن لیبرتی، بعد از لیبرتی اومدن آلبانی. نه بس بریم لیبرتی. بله یعنی الان البته 1 ساعت شد مصاحبتمون. پس اینی که چجوری تخلیه شدین رفتین لیبرتی؟ بالله تازه ما هنوز آره بعد از لیبرتی بس میفته بر هفته بعد. آره از لیبرتی به آلبانی. آره اول به لیبرتی بریم. اوکی با اجازه لیبرتی رو بریم. بریم گوش میکنیم. بله خب از اردیبهشت ماه شروع شد 200 نفر میرفتن به سمت لیبرتی. اولا صدیق حسینی و سران بالاش فرستاده بود، بعد همینجوری که ما هم رفتیم. ما شب عید سال 90 رفته بودیم، 91 رفته بودیم، 90 به 91. تو لیبرتی داستان از این قرار بود. ببینید ارتش آمریکا جایی که رفته جنگیده، برای اون کانکسایی که گفتم ساختیم دورش چیوالای 6 متری گذاشته برای حفاظت از گلوله، خمپاره، RPG، تیربار، هر چیزی. هیچی از اونجا نفوذ نمی‌کرد. سربازایی که اون تو بودن هیچ، مگه اینکه خمپاره هایی بود که میرفت 80 درجه 80 درجه بالا شلیک میشد، عمود میومد پایین میخورد، مثلا میخورد توی کانکسی از بین میبرد و یه سلاح دیگه منحنی زن به راحتی اونجا اصابت نمیکرد.
آقا تا وارد شدیم کولی بازی شروع شد. آقا اینجا زندانه، تیوالا رو بردارید. گفتن ارتش عراق اومد با بولدوزر جرثقیل و میگم بولدوزر جرثقیلای خیلی بزرگ و کمرشکنا تریلیا تیوالا رو بردن بیرون کمپ. همه اومدن مستقر شدن. این شیعای عراقی که مخالف اینا بودن شروع کردن به مینیکاشا زدن. دو تا این تیوالا که میگی در حقیقت یه بلوکسیمانی، من فقط بر بینندگان میگم، یه بلوکسیمانیایی هستش که وسط اتوبان نمیزنن ولی 6 متری بلنده، ارتفاع 6 متره، بله. قطرش 35-40 سانته، عرضش 1 متر و 20 1 متر و 40. من چون موقع رفتم بعد خیلی توی عراق تو بغداد خیلی میدیدی از اینا جای مختلف کار گذاشته بودن. یکی این هم که اون اواخر اینکه داشتن اشرف و تخلیه میکردن یه دفعه حمله کردن یه سری از فرمانده ها رو کشتن که تقریبا حالت یعنی که مثلا یه سری از پشت سر تو کلشون تیری زده بودن اینا. اونو جریانش رو مثلا یادت هست که چی شد؟ اون شهریور 92 بود. اینا فکر میکردن که مسعود اونجاست. بعد اینا هم خب تحریک میکردن. تحریکشون چجوری بود؟ از بچه ها نامه امضا میگرفتن میگفتن ما میخوایم برگردیم اشرف. دائم این کمیساریای عالی پناهندگان مامورینش میومدن تو لیبرتی بین بچه ها. اونا دیگه جلوش نمیتونستن بگیرن. کمیساریا بود دیگه، تیمای گشت کمیساریا بود. یعنی امنیت ما همون وجود کمیساریا بود توی لیبرتی. با اونا میگفتن نیاین برید. واقعا امروز میگفتن برید، اگه یه چیزی میشد میگفتن بیاین. دیوونه‌شون کرده بودن واقعا. همین داستان تیوالا رو بردار زندانش کردی. ارتش عراق برداشت، بعد مینوکاتیشا که خورد، تیوالا بیاری، ما سنگر میخوایم. اونا گفتن آقا شنو قضیه؟ یعنی چی؟ عربی واقعا میگفتن شنو قضیه؟ نگهباناش ما میگفتن، ما هم نگهبانی میدادیم. گفتن شما دیروز گفتید ببرید، بردیم، حالا میگید بیارید، چه خبره؟ مگه همینجوریه؟ یه روز دو روز هم نبود که ماها یک دستگاهی کار کرد، هر کدومش چند تن بود، ماشینای خیلی کاتگورو بله 200-300 کیلو نبود که بگی با پرخون ببری که. واقعا میگم وقتی تو ماشین 8 چرخ میذاشتن میخوابید ماشین یه تیوالش. هیچی. دوباره اونا شروع کردن به تیوال برگردوندن. یعنی بازی گربه و موش بود، تام جری بود واقعا. این بازی کردناشون بیشتر به قیمت جان آدما تموم شد دیگه. میدونین مثلا تو حمله اول مینیکاتشا 11 نفر جونشون از دست داد. چرا؟ استراتژی به خط به تصمیم گیری‌های مزخرف و غلط مسئول من. یعنی با اون تیوالا نمیشد با مینیکاتشوش حمله کرد. اونی که برداشتن بعد دیگه میشد حمله کرد با مینیکاتشوش. بله. پانل کربیه وسطش فومه. آقا اینا چاقو بزنی از این مرش در میاد. من حیف که خودم اینجا چیزم صاحب صاحب اینجا نیستم، اگر نمیزدم همین الان نشون میدادم این حرفو. به خدا نشون میدادم کار داشت بس اونو فرو میکردم میره تو. بعد مینیکاتشا مقاومت نمیکنه. آخر نفر خوابیده بود از وسط شق کرده بود طرف مینیکاتشا. چون اون تیوالا نبود. بله. اوکی. واقعا ببین بحثم تخمت زدن نیست، ولی خودم احساس میکنم الان یه مقداری دستگاه زندگیم برگشته، یه مقداری عواطفمو برگردوندم، یه مقداری صحبت کردن با خانواده، با شما، با دوستان دیگه، یه چیزایی با خوندن و شنیدن آدمای دیگه که رفتن، به یه مقدار که نگاه میکنم به این موضوعات بحث سازمان مجاهدین. ببین در کنار این جمله معروف زهرا مریخی و افتخارتون این باشه که در راه مسعود کشته بشید، رستگاری یعنی این. اومدی برای آزادی برای مردم ایران یا نه کشته بشید برای یه بوتی؟ بله. دنبال چین؟ در نتیجه جون آدم ها ارزش نداشت. ببین
هر کاری میخوای بکن ولی بمون و به اونجا بمیر، اسمت در کنن به اسم مجاهد خلق، شهید مجاهد خلقی که در راه آرمانهاش کشته شد. یعنی همه چی رو لوس میکنن، فقط بریزه تو جیب اینا. جون آدم هم ارزش نداره، به همین خاطر اصلا ارزش نداره. خب همین جان ما الان شدیم وقت برنامه تقریبا تموم شد، یه 15 دقیقه است که تموم شد وقت برنامه، ولی میخواستم این داستان آلبانی، فکر میکنی الان میرسیم تا 4-5 دقیقه دیگه ببندیم قضیه آلبانی رو یا اینکه نه؟ ببخشید آلبانی نه، کمپ لیبرتی، که بعد چجوری کمپ لیبرتی بسته میشه و میریم به آلبانی. میخوایم این قسمت رو بذاریم برای هفته بعد و گفتگوی بعدی که این ماجرا رو بگی که خب از لیبرتی چجوری رفتیم به آلبانی. یه چیز دیگه مونده راجع به لیبرتی بگو. این یک حمله خیلی بزرگی تو لیبرتی اتفاق افتاد. من خودم اون محل بودم، با فاصله 24 متری سنگری که من توش بودم یه سنگر دیگه ای بود، 20 نفر توش بودن. 20 نفر سنگر که ظرفیت 6 نفر میشد، 20 نفر رفته بودن فیکس وایساده بودن. یه حمله خیلی سنگینی کردن عراقی‌ها، با موشک کاتوشا زدن. حالا تیوال هم که تیوال همه را نیاوردن، توی سالن غذاخوری بودیم، موشک خورد. شنبه بود. خب بعد بارون هم اومده بود، زمین گلی بود، آدم ها نمیتونستن سنگرهای حفره رو وایه برن. 20 نفر تو اون مچاله شدن مردن. 20 نفر. اینجا بود که دیگه آمریکا وارد شد، سازمان ملل، کمیساریات فشار آوردن، برید دیگه، آلبانی که قبولتون میکنه. که سال 95 آبان 94 اتفاق افتاد. از سال 91 ملت حرکت کرده بودن، یه سریایی داشتن می اومدن تو آلبانی، 20 نفر، 40 نفر، 60 نفر، 100 نفر، ولی به ماها گفته نمیشد همچین چیزی اتفاق داره میفته. مثلا من یه شب خوابیدم، ساعت 1 بود، تو کانکسی که بودیم، فرمانده من اسمش جعفر بود، یه دفعه دیدم یک کیف مسافرتی ورداشت، از در رفت بیرون، حتی خداحافظی هم نکرد که بگه بچه‌ها من شما رو به فلانی میسپارم، برین کارتون رو با اون دنبال کنه. رفت. اومد آلبانی. یعنی سال 95 دیگه آقا پروازهای چارتر آمریکا 25 میلیون دلار پول نقد داده بود، کمیساری هم مسئولیت حفاظت، خود آمریکا و سوات، نیروهای ضد شورش، پلیس ضد تروریست عراقی‌ها، حفاظت سنگین تا فرودگاه بین‌المللی، و از اونجا پرواز همه سری به سری مادن به سمت آلبانی. چند نفر بودین اون موقع؟ طبق گفته خودشون که آمار گفته بودن 3400 نفر. بله. تو اشرف چند نفر بودین؟ تو اشرف بکنم 3800 یا 3000 آمریکایی اعلام کرده بودن، 3600 یا 3700 نفر بود که یه سری حالا رفتن، یه سری کشته شدن، 300 خورده 400 نفر اونجا بودن. آره. بله. اوکی. خب سپاسگزارم ازت حمید جان. اگه موافق باشی ادامه داستان رو بذاریم برای برنامه بعدی. چشم، در خدمت. سپاسگزارم ازت. سپاسگزارم و تا برنامه بعد. بدرود.